درود بر شما دوستان و همراهان عزیز مجموعه حساب تویوب. بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. در جلسه گذشته ما موضوع اسناد مثبته رو بررسی کردیم. جلسه کوتاهی بود و من سعی کردم که بهتون چند نمونه اسناد مثبته رو نشون بدم، ویژگی‌هاش رو بهتون بگم و یه سری نکات مربوط به ثبت اسناد و مرتبط با اسناد مثبته رو بهتون توضیح بدم. این جلسه در قسمت سوم از فصل 4 هستیم و در واقع در این بخش از فصلمون هستیم. موضوع این جلسه‌مون موضوع سند حسابداری و اجزای سند حسابداریه. اگه بخوایم به مراحل حسابداری یه نگاه بندازیم، به 3 مرحله اصلی، مرحله اول میشد شناسایی رویدادها، مرحله دوم ثبت رویدادها و مرحله سوم گزارشگیری از رویدادها. در واقع سند حسابداری یا ثبت سند حسابداری در مرحله ثبت قرار میگیره. دقیقاً ثبت یعنی خود ثبت. شما اگه بخواید یه سری رویداد مالی داشته باشین و این رویدادهای مالی رو ثبت بکنین، باید اینا رو اول بیاین در قالب سند حسابداری ثبت بکنید. سند حسابداری اولین بخش ثبتی شرکت هاست. یعنی اگه ما بخوایم رویدادهامون رو وقتی شناسایی کردیم، وقتی بایگانی کردیم، وقتی به دستمون رسید ثبت بکنیم، اولین کاری که میکنیم سند حسابداریشو میزنیم. حالا این موضوع کم کم که برید جلوتر در بخشای عملیاتی تری که مثلا نرم افزارهای حسابداری میان وسط، قشنگ براتون باز میشه. ولی سند حسابداری در واقع اولین فرمیه که ما میایم داخلش رویدادا رو ثبت میکنیم. بعضی از جاها من دیدم مثلا کتاب‌های مختلف یا سایت‌های مختلف نوشتن اولین جایی که رویدادها ثبت میشن دفتر روزنامه است. ولی الان دیگه با وجود نرم افزارهای حسابداری ما اگه بخوایم یه ذره بروزتر به این موضوع نگاه بکنیم، اولین جایی که ما میایم رویدادا رو ثبت میکنیم سند حسابداری. بعدن خود نرم افزارها بهمون دفتر روزنامه و دفتر کل میدن. میدونم الان 2 علامت سوالم تو ذهنتون اومد. دفتر روزنامه چیه دیگه؟ الان گفتی دفتر کل چیه؟ اینا رو هم بهتون توضیح میدم، نگران نباشید. اما خب بریم سراغ موضوع امروزمون، سند حسابداری. بچه‌ها ببینید، اگه ما یه سری رویداد مالی داشته باشیم و بخوایم تو سیستم ثبت کنیم، باید در قالب سند حسابداری اینا رو ثبت کنیم. مثل همین شکلی که دارید می‌بینید. من الان براتون یه سری اینجا چیز آوردم، یه سری رویداد مالی آوردم. ببینید اینا میشن رویداد مالی ما و در نهایت در قالب سند حسابداری ثبت میشن. بریم جلوتر. سند حسابداری چیه؟ یه تعریف خیلی رسمی تری ازش اول داشته باشیم. ببینید سند حسابداری یه فرم استانداردی از ثبت رویداد مالیه که نشون، ببینید فرم استاندارد و اینا یه ذره کلمه قلمبه سلمبه ممکنه اولش بیاد. منظور یه ترتیب اصولی و درستی که ما رویدادا رو داخلی ثبت میکنیم. مثلا چجوری بگم، شما زمانی که بخواید برید داخل یه سایت اینترنتی یه خریدی انجام بدین، جلوتون یه فرم میذاره دیگه، میگه که اگه شما خریدار هستین مثلا اسمتو بنویس، فامیلیتو بنویس، موبایلتو بنویس، ایمیلتو بنویس. در نهایت مثلا یه پروفایل براتون میسازه، میرید داخل پروفایل و اونجا آنلاین هم میتونید خرید کنید. اینجا هم ما برای اینکه سند رو ثبت کنیم یه سری فیلدها اجباریه. یعنی ما برای اینکه یه رویدادی رو ثبت بکنیم یه سری فیلدها رو باید بنویسیم و به مجموعه این فیلدها و به طرز پر کردن این فیلدها میگن سند حسابداری. خیلی ساده بخوایم بهش نگاه کنیم. حالا این فیلدها چیه؟ مثلا تاریخ رویداد باید باشه، مبالغ رویداد باید باشه، ماهیت رویداد باید داخلش مشخص بشه، یه شرحی داشته باشه، یه شماره داشته باشه نسبت به بقیه رویدادها. در ادامه حالا بهتون بهتر توضیح میدم اینو. پس الان متوجه شدیم یه تعریف اصولی از سند حسابداری چیه. ما چند مدل سند حسابداری داریم؟ 2 مدل داریم سند حسابداری. یه دونه سند حسابداری دستیه که الان دیگه خیلی کم استفاده میشه، خیلی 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 کم استفاده میشه و میتونم بگم نزدیک به صفره. مربوط به شاید 20 سال پیش باشه که ما
اسناد حسابداریمون رو به صورت کاغذی ثبت می‌کردیم. یه سری فرمای کاغذی بود به اسم سند حسابداری. حسابدارا رویدادا رو که می‌خواستن بایگانی کنن اول می‌اومدن داخل اون کاغذها ثبتش می‌کردن و همراه با رویدادا بایگانیش می‌کردن. الان هم همون بحث بایگانی وجود داره ولی دیگه نمیان دستی ثبتش بکنن. الان شیوه دوم شیوه سند حسابداری سیستمی که با کمک نرم افزارها استفاده میشه. یعنی دیگه ما رویداد کاغذی و دستی نداریم و در نرم افزار میایم ثبت میکنیم. کار یه ذره بهتر شده با کمک نرم افزارها، هم برای حسابدارا راحت تر شده، هم برای استفاده کننده ها راحت تر شده. کلا نرم افزارهای حسابداری که اومدن وسط خیلی کمک کردن به پیشرفت حسابداری در شرکت ها و اون رسیدن به هدف اصلی حسابداری که گزارشگیریه. خب حالا اینو من در آینده باز بهتون توضیح میدم، در رابطه با نرم افزارها ما خیلی صحبت خواهیم کرد. اما چیزی که الان براتون سواله، من در قسمت قبل اینجا بهتون گفتم که یه فرم استانداردیه که رویداد داخلی ثبت میشه. خب اوکی، اگه یه فرم استاندارده، این فرم استاندارد چه شکلیه؟ ببینید چند نمونه براتون آوردم. فکر نکنید سند حسابداری همش یه شکله. مثلا ما سند حسابداری این شکلی داریم، بالا نوشته سند حسابداری، بعد اینجا نوشته شماره سند، تاریخ، پیوستش، مثلا شماره روزنامه، شماره معین، شرحش، مبلغ جزء، بدهکار، بستانکار، پایین جمع رو زده، تنظیم کننده زده، اینجا مثلا جای امضا گذاشته. این میشه یه فرم استاندارد سند حسابداری. اما این تنها فرم استاندارده نه. مثلا اینم میشه یه سند حسابداری. ببینید باز اینجا تقریبا همونه ولی یه ذره بزرگتره، یعنی ردیفاش بیشتره. یا مثلا این یه ذره ساده تر نگاه کرده، شبیه اولیه است. یه ذره بذارید ببینم، نه یه ذره فرق داره. ولی ببینید مثلا ما محدود به طراحی خاصی نیستیم، حتما باید طراحیمون این شکلی باشه، این رنگی باشه. مثلا میتونیم خب به هر شکلی این سند حسابداری رو در بیاریم و فقط باید اون نکات اصلیش رو رعایت بکنیم. دیگه چی داریم اینجا؟ مثلا یه همچین چیزی هم داریم. این هم مثلا سند حسابداری رنگیه. حالا رنگی باشه یا رنگی نباشه خیلی فرقی نداره، خارج از استاندارد هم نیستش. دیگه چی داریم؟ اینو داریم. ببینید همش یکیه، یعنی تو دل هر کدوم نگاه کنید یکیه. من ازتون خواهش میکنم که الان ویدیو رو متوقف کنید و دقیقاً برگردید همه فرمت‌ها رو نگاه کنید. می‌بینید که واقعاً شبیه همن، یعنی فقط توی اون نقاشی و جدولای مختلفشون فرق دارن و بهتره که برگردید یه نگاه بندازید. همین که اصلا تصویر سند حسابداری تو ذهنتون حک بشه خیلی بهتون کمک میکنه. خب اگه پاس کردید و الان دوباره برگشتید میتونیم ادامه ویدیو رو با هم بریم. در بخش بعدی ببینید میخوام بهتون اجزای سند حسابداری رو معرفی کنم. الان با هم دیدیم که خب شکل‌های مختلف داره، اوکی، ولی این شکل‌ها هر کدوم چیه؟ من براتون اینجا خودم یه سند حسابداری کشیدم چون دیدم که اون چیزایی که تو اینترنت پیدا کردم هم یه ذره کیفیتشون پایینه، همین که یه ذره شلوغ پلوغش کردن. شلوغ پلوغ نه، مثلا ببینید برگردیم به قبل، اومده برای ما جدا کننده اعداد گذاشته. خیلی خوبه، یعنی موقعی که داریم ثبت میکنیم خوبه. زمانی که سندهای حسابداری دستی ثبت میشد این خیلی کمک میکرد و اوکی بود، ولی الان دیگه سیستمیه و اکثر سیستما و نرم افزارا این مدلی میدن گزارش چاپی سند حسابداری رو. اصطلاحاً به گزارش چاپی سند حسابداری بچه‌ها میگیم روکش اسناد. اینم یادتون باشه. اگه مثلا رفتید یه جا کار کردید بهتون گفتن که از اسناد روکش بگیر، منظور این که چاپ سند رو بگیر، اون فرمت چاپیش رو بگیر. اینو تو پاورپوینت نیاوردم ولی به عنوان یه نکته حتما یادداشت کنید که روکش اسناد به چاپ اسناد میگن. اما این الان فرم استاندارده. خیلی خلوت سعی کردم براتون طراحیش بکنم که در واقع ذهنتون بازتر بشه، بتونید راحت‌تر متوجهش بشید. دونه دونه میخوام بهتون معرفی کنم. اون بالا یه چیزی نوشته شرکت چند تا نقطه. اینجا ما میایم چیکار میکنیم؟ اسم شرکتمون رو مینویسیم. حالا هر شرکتی که هست، مثلا شرکت آریا فرد درمان مثلا. بخش پایین اومده موضوع این فرمو مشخص کرده. این فرم سند حسابداریه. اوکی. شماره سند. ببینید ما زمانی که میخوایم اسناد رو ثبت کنیم، فرض کنید الان مثلا یه رویداد ثبت کردیم، سندش رو که میخوایم بزنیم یه شماره بهش میدیم. شماره از 1 شروع میشه میره بالا.
اولین سند حسابداری همیشه سند افتتاحیه است، اینو یادتون باشه. حالا سند افتتاحیه چیه در آینده بهتون میگم، ولی از یک شروع میشه همینطوری میره بالا، یه شماره همینطوری به ترتیب میره بالا. یعنی هر سندی که ثبت میشه یه شماره میگیره و یه دونه میره بالا. تاریخ اون رویداد داریم، دقیقاً تاریخی که اتفاق افتاده. تعداد ضمایم رو داریم. ببینید ما وقتی می‌خوایم یه سند رو بایگانی کنیم، خب این سند یه سری ضمیمه هم داره دیگه. اگه مثلا مربوط به فروش باشه، فاکتور فروش. اگه مربوط به خرید باشه، فاکتور خرید. دریافتشه، پرداختشه، فیشایی که داره. تعداد اون ضمایمی که حد داره رو براش می‌نویسیم. دیگه اینجا چی داریم؟ شماره حساب داریم. اینو بهتون الان توضیح نمیدم، بعداً بهتون توضیح میدم چیه. دیگه چی داریم؟ شرح اون در واقع رویدادی که اتفاق افتاده. حالا بهتون در آینده بیشتر توضیح میدم. شرح منظور ثبت زدن اون رویداده. بهتون قبلا ثبت زدن رو یاد دادم. حالا اگه بخوایم ثبت رو سیستمی بزنیم، باید بیایم داخل اینجا اسم اون ثبت رو بنویسیم. دیگه چی داریم اینجا؟ ردیف های سند رو داریم. اصطلاحاً به این ردیف ها میگن آرتیکل های سندمون. مثلا من تو این چیزی که براتون طراحی کردم، برای اینکه سعی کردم ساده به نظر بیاد 2 تا آرتیکل گذاشتم، ولی مثلا این شکل رو ببینین 11 تا آرتیکل داره. این اشتباهه؟ یعنی نه، اشتباه نیست. یا مثلا اینو ببینین 33 تا آرتیکل داره. اشتباه نیست. حداقل حالا مثلا من 2 تا طراحی کردم، این 2 تا اشتباهه در واقع، چون باید 3 تا آرتیکل حداقل داشته باشه. حداقل آرتیکل‌های موجود 3 تاست. یعنی یه دونه بدهکار، یه دونه بستانکار، یه دونه شرحش که نوشته میشه. و من اینجا اشتباهاً 2 تا طراحی کردم. حالا در صفحات بعدی 3 تا میشه، این الان اینجا 2 تاست. و خدمتتون بگم به این شکل، یعنی همیشه این موضوع وجود داره. به اینا میگن آرتیکل، که اینجا الان مثلا 33 تا داریم. دیگه چی داریم؟ شرح رو بهتون گفتم، آرتیکل ها رو گفتم. دیگه مبلغ جزء داریم. این مبلغ جزء میشه همون مبلغی که مربوط به رویداده و ثبتش میکنیم. حالا بهتون تو موقع ثبت سند یاد میدم چیه. بخش بدهکار رو داریم، یعنی مبلغ بدهکاری که در سند ثبت میشه. بخش بستانکار رو داریم، مبلغ بستانکاری که در سند ثبت میشه. بچه‌ها اینا رو با مثال بهتون میگم تو قسمت بعدی مخصوصا براتون یه قسمت درست کردم فوق العاده، تجزیه و تحلیل رویدادهای مالی. یه قسمتیه که واقعا پوستم کنده شد تا پاورپوینتش رو درست کنم. حالا بهتون توضیح میدم. دیگه چی داریم؟ جمع مبلغ به حروف، که مبلغ جمع در واقع این سندمون رو به حروف می نویسیم. امضا کننده ها رو داریم، تنظیم کننده شماره 1، تنظیم امضای تایید کنندمون، تصویب کنندمون. حالا اینجا مثلا میتونه امضای حسابدار باشه، مدیر مالی باشه، مدیر عامل باشه، یعنی بخش‌های مختلف میتونن وجود داشته باشن. دیگه چی داریم؟ اینا رو هم داریم و تمام. الان بهتون تمامی اجزای سند رو معرفی کردم، ولی بهتون سند زدن هنوز یاد ندادم. یه تمرین با هم بریم. تمرین که نمیشه گفت، در واقع چند تا سوال پاسخ بدیم. یکی این که اسناد حسابداری به چه تاریخی باید ثبت بشن؟ اسناد حسابداری باید در تاریخ وقوعشون ثبت بشن. اسناد حسابداری چی بودن؟ ثبت هایی که نشون دهنده یه رویداد مالی بودن و اون رویداد مالی طبیعتا یه تاریخی داره و قانونا ما باید بیایم، یعنی منطقیش اینه که ما باید بیایم در همون موقعی که اتفاق افتادن ثبت کنیم. ولی به خاطر محدودیت هایی که همیشه وجود داره، قانونا این اجازه به حسابدارها داده شده که تا 7 روز اسنادشون رو نگه دارن و میتونن روز 7 تمامی اسناد این 7 روز رو به تاریخ روز 7 بزنن، یا اینکه میتونن تو روز 7 دوباره به ترتیب به تاریخ خودش ثبت بکنن. این دیگه در واقع دست حسابدار است. البته اینجا الان پایین اشاره شده، میگه با وجود نرم افزارهای حسابداری فرآیند ثبت اسناد خیلی راحت شده. راست میگه بچه‌ها، خیلی راحت شده. یعنی مثل قدیم نیست شما مجبور بشید همه چی رو ثبت بکنید، اونجوری نیست. مثلا نرم افزار یه بخش فروش داره، فروشنده فاکتور میزنه و خود نرم افزار برای اون فاکتور سند میزنه. اصلا حسابدار اینجا کاری نکرد، سند همینطوری خودش اتومات اومد نشست. حالا میگم بعدن که با نرم افزار آشنا بشید میبینید چقدر کارتون راه میفته. فعلا عجله نکنید، موارد بیسیک رو خوب یاد بگیرید. سوال بعدی اینه که میگه ما اگر در طول روز 20 رویداد مالی داشته باشیم، این 20 رویداد را باید در 20 سند جداگانه ثبت بکنیم. سوال خیلی خوبیه.
جوابش اینه که خیر، محدودیتی نیست که ما حتما باید برای 20 تا سند 20 تا رویداد 20 تا سند مختلف ثبت بکنیم. هم میتونیم تک به تک بزنیم، هم میتونیم تجمیعی بزنیم. اگه تک به تک بزنیم خوبیش اینه که ما دقیقاً به ترتیب رویدادهای تاریخ‌های رویدادهای مالی بایگانی اسنادمون رو داریم. یعنی با یه تأخیر و دیلی 7 روزه این اتفاق نمیفته. ولی اگه این کارم نکنیم باز در واقع اگه این کارم نکنیم مشکلی نداره. ولی کلا مثلا یه روشی هم الان تو این متن پیشنهاد داده، گفته پیشنهاد میشه اگه مثلا گذاشتید همه اسنادتون رو روز هفتم بزنید و تصمیم گرفتین تجمیعی بزنید، حداقل بیاین رویداداتون رو دسته‌بندی کنید. مثلا رویدادهای فروشتون رو توی سند بزنید، خریداتون رو توی سند بزنید، دریافتا توی سند، پرداختا توی سند. اینطوری خیلی نظم بهتری میگیره سیستم. هدف حسابداری فراموش نکنیم همیشه گزارشگیریه. همیشه این باید تو ذهنمون حک میشه. تمامی اعمال و در واقع کارهایی که ما تو سیستم داریم انجام میدیم اگه متناسب با هدف گزارشگیری از سیستم بخواد پیش بره و انجام بشه، خیلی کارهای حسابداریمون جلو میفته. یعنی همیشه یه سری درست یا غلط بودن کارا رو و تصمیم گیریاتون رو بذارید به هدفی که قراره بهش برسیم. هدف ما گزارشگیریه. پس اگه بیایم تجمیعی ثبت بکنیم یه سری چیزا از بین میره. حداقل مثلا تجمیعی ثبت بکنیم که ماهیت‌های مختلف داخلش باشه، این بهتره. میدونم که اصلا متوجه نمیشید الان دارم چی میگم، ولی تو ذهنتون بخش گزارشگیری رو داشته باشید تا بعداً بهتون بحث ثبت اسناد رو توضیح بدم. بچه‌ها برای اینکه بهتر متوجه بشین، من دوست نداشتم این جلسه براتون مثالی بیارم، ولی خب گفتم که یه مثال حداقل با هم بریم که شما یه دونه ثبت سند دیده باشین تا قسمت بعدی قشنگ براتون بهتر کنم و کلی مثال بیارم. سوال میگه در شرکت آریا فردرمان در تاریخ 8/5/1402 یک دستگاه پژو 405 برای شرکت به مبلغ 480 میلیون ریال به صورت نقدی از محل بانک خریداری شد. سند حسابداری اونو ثبت بکنید. بچه‌ها ببینید الان ما فرضاً اینجا الان گفته که تاریخشو گفته تو 8/5 یه دستگاه پژو برای شرکت مبلغشو گفته و محل پرداختش هم گفته حالا اینو ثبت بکنید. این رویداد اولا که توجه کنید که با خودش یه سری مدارک مثبته داره. مدارک مثبتش چیه؟ اون فیش بانکی که پرداخت شده، اون سند خودرویی که خریداری شده و در واقع یه قولنامه‌ای نوشته شده. این نمیشه مدارک و خب داخلش همه چی هست، مبلغ هست، تاریخ هست، اینا هست. اینا باید به دستتون برسه. در نهایت شما به عنوان حسابدار به عنوان سند حسابداری ثبتش بکنید. پس اینجا الان براتون من یه فرم استاندارد میارم. فرم استانداردی که 3 تا آرتیکل داره و فرم درستیه. میخوایم اینو پرش کنیم. الان ما یه همچین رویداد به دستمون رسیده و میخوایم پرش کنیم. خب اول میایم بالا. این بالا می‌نویسیم شرکت آریا فردرمان. آبیش کردم براتون که بتونید قشنگ تفکیک ببینیدش. دیگه چی؟ مثلا خب این سند اولیه ما که نیست. آخرین سندمون شماره چند بود؟ مثلا 49 بود. اینجا می‌نویسیم سند 50. دیگه چی؟ تاریخش که 8/5 گفته بهمون. تعداد ضمایمش چند تاست؟ مثلا 3 تا. حالا ما یه چیز فرضیه دیگه، نمیدونیم چند تاست واقعا، که مثلا اینجا یه قولنامه داریم، یه فیش پرداختی داریم، یه چیز دیگه هم داریم، 3 تا ضمیمه داریم. حالا چی کار میکنیم؟ شروع میکنیم به ثبت کردن. با این ستون شماره حساب کاری نداریم فعلا. میایم تو ستون شرح مینویسیم خب دارایی ثابت. چرا مینویسیم دارایی ثابت؟ پژو 405 دارایی ثابت محسوب میشه. یعنی تو حساب کل دارایی ثابته. بعد مینویسیم وسایط نقلیه. درسته که پژو 405 دارایی ثابته، ولی همین تو سند حسابداری کفایت نمیکنه و ما بعد ریزش کنیم و معینش هم بنویسیم. یه ذره ریزتر میتونیم بنویسیم، این اختیاریه. میتونیم بنویسیم یک دستگاه پژو 405 تو تفصیلیش. معمولا تو نرم افزارا ثبت میشه. منم سعی دارم که آموزشم یه ذره آموزش بروزی باشه، شما چیز کنید، بتونید قشنگ ذهنیت داشته باشید. ولی الان چی شد؟ الان ما
تو شرحمون در یه قسمت از شرحمون یه حساب کل نوشیم دارایی ثابت، بعد نوشیم وسایط نقلیه، بعد یه دستگاه پژو 206. مبلغ جزش چقدره؟ مبلغ جزش رو میایم اینجا مینویسیم 480 میلیون. و این رویداد الان در قسمت دارایی ها بدهکار یا بستانکار؟ قبلا بهتون توضیح دادم دیگه، بهتون گفتم که بدهکار بستانکار چیه. وقتی دارایی ها افزایش پیدا میکنن بدهکار میشن یا بستانکار؟ بدهکار، درسته؟ پس اینجا ما بدهکار رو جلوی دارایی ثابت می‌نویسیم. دقیقاً این مبلغ باید جلوی حساب کل نوشته بشه بچه‌ها. و در بخش بعدی میگه که این پول پرداخت شده از بانک. بانک چیه؟ بانک هم یه نوع داراییه دیگه. حساب کلش چیه؟ حساب کلش موجودی نقد و بانکه که اینجا براتون نوشتمش. موجودی نقد و بانک اگه معینش رو بنویسیم میشه موجودی بانک ریالی. اگه تفصیلش رو بنویسیم میشه اسم اون حساب، مثلا حساب بانک سامان. ممکن ما یه حساب که احتمالاً نداریم، چند تا حساب داریم، باید مشخص کنیم. تو نرم افزارها باید این کاملا مشخص بشه. حالا شاید حسابداری قدیم اینطوری نبود ولی الان دیگه خیلی دقیق شده همه چی. و دوباره میایم مبلغ جزش رو مینویسیم. چقدر از حساب کم شده؟ بازم 480 میلیون ریال. و الان این رویداد بدهکار یا بستانکار شده بانک. اینجا کم شده دیگه، یعنی بستانکار شده. پس میایم بستانکاریش هم مینویسیم. در نهایت برای رویدادمون یه شرح هم می‌نویسیم. شرح هم تو آرتیکل 3 می‌نویسیم. میگیم پرداخت مبلغ 480 میلیون ریال از حساب بانک سامان بابت خرید یه دستگاه پژو 405. الان میپرسین خب این چه توضیحی بود؟ دقیقاً مثل همون سوالیه که اونجا مطرح کردین که بچه دقیقاً اون شرحی که من براتون تو سند نوشتم همون سوالیه که اون بالا پرسیده. در واقع ما زمانی که بریم اینجا واقعاً کار کنیم که سوال نمیذارن جلومون براش سند بزنیم. ما فقط 4 تا مدرک داریم باید تبدیلش کنیم به سند و شرح. و این شرح دقیقاً میشه همون سواله، همین شرح پایین شرح بالا، هیچ فرقی نداره. مبلغ به حروف هم می نویسیم، جمعاش رو هم می نویسیم. دیگه چی باید اینجا؟ خب مثلا این سند یه سند واقعیه، قراره که در کنار کپی قولنامه و فیش پرداختی بانکی و یه سری چیزا بایگانی بشه. پس اول باید تنظیم کنندش حسابدارش امضا کنه، مدیر مالی امضا کنه، مدیر عامل هم امضاش کنه. این اتفاق که بیفته میتونه در پوشه خودش، در فایل خودش بایگانی بشه. الان یه روالی از چیز رفتیم، ثبت سند. من فقط خواستم شمایلش رو بهتون نشون بدم چجوریه. ممکنم کامل متوجه شده باشید که خیلی عالیه که شما مطالعه بیشتری و جلوتری از ویدیوهایی که من براتون ضبط میکنم دارید. ولی اگه متوجه نشدین اصلا نگران نباشید. من فقط هدفم این بود یه دونه با هم بریم که ذهنتون رو یه ذره درگیر کنم. در جلسه بعدی خیلی کامل توضیح میدم بهتون. خب اینم از این. بریم سوال بعدی. میگه آیا میتونیم سندی رو در حسابداری بدون مدارک ثبت بکنیم؟ ببینید اینقدر نکته مهمیه، من بارها در اقصا نقاط این آموزش آوردمش. خیر، ما به هیچ عنوان نباید بپذیریم که سندی رو بدون مدرک ثبت بکنیم. حتی شده یک کاغذ دستنویس با امضا باید از مدیرمون، مدیر مالیمون، مدیر عاملمون دریافت بکنیم و ضمیمه اسناد کنیم. آیا باید اسناد مدارک مثبت رو نگهداری کنیم؟ بله، جهت صحت سنجی باید نگهداری بشه. نحوه بایگانی چجوریه؟ در فصل بعدی بهتون توضیح میدم. در قسمت بعدی میخوایم موضوع تجزیه و تحلیل رویدادهای مالی رو با هم بریم. بچه‌ها همین سندی که الان زدیم با هم مربوط به شرکت آریا فردرمان در واقع خیلی باز شده و کاملترش رو میخوام تو قسمت بعدی بهتون آموزش بدم. حتما قسمت بعدی رو ببینید، خیلی قسمت خوبیه. من بابت تجزیه و تحلیل رویدادهای مالی واقعا خیلی پاورپوینتش رو زحمت کشیدم که قشنگ متوجه بشید و پیشنهاد میکنم که از دستش ندید. خیلی ممنون که تا اینجا همراه من بودین. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.